پس یه راه حل داره. لباس منو بپوش و بخواب، همین، چون اینطوری اجازه نداری بخوابی. یعنی باید ازت اجازه بگیرم و بخوابم؟ آخه شنیدم همسرای مؤدب همین کار رو میکنن. من همسرت نیستم. چی؟ من همسرت نیستم. حاله من قبول دارم که مامان برگه نکاهمون رو پاره کرده، اما هیچی با اون عوض نشده. پیوند من و تو اون بالا ثبت شده و الان تا آخر عمرمون باید پایبند باشیم. این پیوند تا آخرین نفس همراهمون میمونه.